شهر سوخته یکی از بزرگترین و عجیبترین آثار باستانی ایرانه که تو دل کویر جا داره. جایی که رازهایی در دل داره که هنوز برای بشر ناشناخته است. شهری رو با تمدن بزرگ تصور کنین که یک دفعه ناپدید میشه. اینجا همون جاییه که تاریخ ما رو به چالش میکشه و سوالات عمیقی رو به وجود میاره. شهر سوخته یکی از آثار باستانی عصر برنزه و همدوره با تمدن جیروف در سیستان در ایران. البته بعضی از باستانشناسان هم معتقدند که شهر سوخته قبل از تمدن ایلامی هست. این شهر با فرهنگ هلمند افغانستان هم مرتبطه. البته آثار به دست اومده ازش نشون دهنده ناهماهنگی خاصی با تمدن‌های نزدیک بهشه و این گمان رو به وجود میاره که شهر سوخته ممکنه شواهدی از یک تمدن مستقل در شرق ایران ارائه بده. من رامتین هستم و اینجا کانال داستان‌های جهان هست، جایی که از رازهای جهان از باستان تا الان رو میشنوید. امروز میخواییم به بررسی این شهر مرموز بپردازیم و بدونیم چه چیزی باعث شده که این شهر که روزگاری پر رونق و متمدن بود حالا به سکوتی این چنین عمیق فرو بره. خب، شهر سوخته به مساحت تقریبی 280 هکتار یکی از باستانی ترین و معروف ترین شهرهای باستانی ایرانه که در استان سیستان و بلوچستان قرار داره. این شهر که در حدود 5000 سال پیش بنا شده به عنوان یکی از اولین تمدن‌های جهان شناخته میشه. این شهر به دلیل کشف آثار هنری و صنعتی منحصر به فرد شهرت داره و در واقع شهر سوخته در قرنها پیش محل زندگی انسان‌هایی بوده که در اون زمان از پیشرفت‌های شگفت‌آوری در زمینه کشاورزی، بافندگی و صنعت بهره‌مند بودند. بررسی‌ها نشون میدن که ساکنان این شهر از سیستم‌های آبرسانی و فاضلاب پیشرفته‌ای بهره می‌بردند و تونسته بودند به بازرگانی، دامپروری و به ویژه کشاورزی، اون هم در شرایط سخت محیطی منطقه مشغول بشن. در واقع اونا به خوبی با اقلیم خشک و بیابانی منطقه سازگار شده بودن، گرچه هم شواهدی هست که میگه این شهر در زمان خودش با آبادانی رودخونه هیرمند سرسبز بوده و گونه‌های گیاهی و حیوانی متعددی داشته. به علاوه این شهر دارای خیابان‌های سازمان یافته و به طور کلی به 5 قسمت تقسیم می شده. بخش مسکونی، ناحیه مرکزی، منطقه مرکزی، بناهای یادمانی و گورستان. نظریات مختلفی درباره علت ناپدید شدن این شهر وجود داره. در طی اولین واکاوی‌های شهر سوخته این نظریه مطرح شد که آتش سوزی بزرگی باعث تخریب این شهر شده و علت خاکسترهایی که در همه جای شهر هستن هم همین آتش سوزی بزرگه. اما بعدها معلوم شد که برخلاف تصور عموم هیچ آتش سوزی در کار نبوده، بلکه علت وجود خاکسترها یا برای اقوام کوچنشینی که در این شهر زندگی می‌کردند و برای آشپزی چاله‌هایی در زمین می‌کندن و آتش روشن می‌کردن بوده، و یا به خاطر اینکه این شهر وابسته به صنعت بوده، پس کوره‌های زیادی در اطرافش وجود داشته که خاکسترهای اونا رو در اطراف مناطق مسکونی تلمبار می‌کردن. نظریات دیگه‌ای هم وجود دارن که بر این باورن که این شهر ممکنه بر اثر حمله‌ای از سوی قبایل دیگه ویران شده باشه. البته شواهدی بر وجود جنگ افزار هنوز پیدا نشده. در عوض بعضیا معتقدن که این شهر بر اساس تغییرات اقلیمی مثل خشکسالی‌های مکرر، کاهش منابع آبی و تغییر مسیر رودخونه هیرمند به تدریج متروک شده. همچنین اسکلت‌های کشف شده کودکان و نوجوانان این شهر نشون دهنده وجود بیماری‌های مصری بوده
که میتونسته دلیل دیگه‌ای برای از بین رفتن این تمدن باشه. یکی از نظریات جالب در مورد شهر سوخته اینه که بعضی باستانشناسان بر این باورن که این شهر ممکنه به نوعی به تمدن‌های دیگه مرتبط باشه، به ویژه تمدن دره ایندوس. این نظریه به خاطر کشف سفالها و آثار هنری مشابه در هر دو مکان قوت میگیره. یکی از عجایب این شهر وجود چاله‌های مخصوصیه که اسمشون چاله‌های گرمایی هست. این چاله‌ها احتمالاً برای ذخیره‌سازی مواد غذایی یا آب مورد استفاده قرار می‌گرفتن. به علاوه کشف سفالهای خاص با نقش‌های شگفت‌انگیز نشون دهنده ذوق هنری ساکنان این شهر بوده. اما شاید عجیب‌ترین نکته وجود تعدادی از اسباب و وسایل مخصوص دفن مردگان باشه که در نوع خودش بی‌نظیره. همچنین بررسی‌های DNA بر روی بقایای انسانی در این منطقه نشون میدن که به علت تنوع ژنتیکی ساکنان شهر سوخته با دیگر نواحی در ارتباط بودند. پژوهشگران همچنین به ارتباطات نزدیک شهر سوخته با مناطق واقع در جنوب ترکمنستان و منطقه قندهار هم اشاره کردند. ساکنان این شهر با وجود شرایط سخت محیطی تونسته بودن فرهنگ و هنر خودشون رو پرورش بدن. به عنوان مثال ارتباطاتی با دوره پروتو ایلامی که به دوره از تاریخ ایلام یعنی 3200 تا 2500 سال پیش از میلاد اطلاق میشه که پیش از ایجاد تمدن ایلامی شناخته شده وجود داشته. در حفاری‌های انجام شده در این منطقه آثار جالبی کشف شده. مثلا ظروف سفالی با طراحی‌های منحصر به فرد و ابزارالاتی که نشون دهنده مهارت بالای سازندگانشونه. جام سفالی که در این منطقه یافت شده عکس بزی داره که به مرور به گیاه نزدیک میشه. در واقع چیزی که این جام رو خاص میکنه اینه که بز در فریم های متصل به هم به گیاه نزدیک میشه تا به اون برسه. بعضی باستانشناسا از اون به عنوان قدیمی ترین انیمیشن دنیا یاد میکنن. همچنین قدیمی ترین چشم مصنوعی شناخته شده در قبر زنی در این منطقه کشف شده. تحقیقات نشون دادن که این چشم مصنوعی متعلق به چشم چپ زن تنومندیه که 1.82 سانتیمتر قد داشته که بسیار بلندتر از زنان معمولی زمان خودش بوده. به نظر میاد که چشم مورد بحث از جنس غیر طبیعی با نوعی چربی جانوری مخلوط شده. این چشم با لایه‌ای نازک از طلا پوشیده شده که نمایانگر عنبیه است. عنبیه یعنی قسمتی از چشم که رنگ چشم رو مشخص میکنه و اطراف مردمک قرار داره. همچنین خطوط طلایی به شکل پرتوهای خورشید روی اون چشم دیده میشه. زنی که بقایای اون همراه با این چشم مصنوعی پیدا شد، حفره‌های ریزی در دو طرف چشم چپش وجود داره که از طریق اونا یک رشته طلایی برای نگه داشتن چشم در محل عبور داده میشد. تحقیقات میکروسکوپی نشون داده که کاسه چشم اثرات واضحی از رشته طلایی داره و بنابراین این چشم در طول زندگی اون استفاده می شده. از کشفیات دیگه میشه به جمجمه دختر نوجوانی اشاره کرد که نشون دهنده عمل جراحی مغزه. حجم جمجمه این دختر نسبت به بقیه زنها و دخترها بزرگتره و به نظر میرسه که دختر از هیدروسفالی رنج میبره. هیدروسفالی یک وضعیت پزشکیه که باعث افزایش فشار درون جمجمه میشه. بگذریم. اما نکته جالب اینه که این دختر پس از جراحی مغز چند ماه زنده بود چون آثار ترمیم استخوان مشاهده شده. کشف بازی تخت نرد یکی دیگه از شگفتی‌های این شهره.
بازی که قدمتی 4700 ساله داره. به علاوه یک فنجان منحصر به فرد از مرمر و قطعه‌ای از چرم تزیین شده متعلق به دوران مس سنگی نیز در این منطقه کشف شده. با توجه به اینکه شهر سوخته در دوره‌های مختلف شکوفا شده و به طور مداوم با فرهنگ‌های مختلف ارتباطات تجاری برقرار کرده و همچنین پیشرفت‌های عجیب و عظیمی به ویژه در صنعت، هنر و علم پزشکی و روش‌های درمانی یا دارویی پیشرفته شامل جراحی و درمان با استفاده از گیاهان دارویی، نتیجه می‌گیریم که این شهر به عنوان یک مرکز تجاری مهم در زمان خودش شناخته می‌شده و مبادلات فرهنگی و اقتصادی با تمدن‌های دیگه مثل بین‌النهرین و مصر انجام میداده. البته ناگفته نمونه که علت پیشرفت‌های عظیم این شهر اون هم در ادوار بسیار دور میتونه حاکی از این باشه که شاید موجودات ناشناخته در پیشرفت این شهر نقش داشتن.